وقتی که میخوام از خودم قدردانی کنم این مشکل رو دارم، شاید بقیه هم این رو داشته باشن. من اینقدر از خودم توقع دارم که کارهایی که میکنم و فکر میکنم نه اینا خیلی کارهای کوچیکی هن و اصلا ارزش قدردانی ندارن. دیروز وقتی که نیازهای متحقق شده و نشده‌مون رو نوشته بودیم و من نوشته بودم که نیازم به یادگیری متحقق نشده، فاران اومد و برای من توضیح داد که لیستی از کارهایی رو که من انجام دادم و نشانه یادگیری رو تغییرم. و امروز وقتی راجع به قدردانی حرف می‌زدی فکر کردم چقدر در حق خودم بی‌انصافی کردم و همون چی که انجام دادم رو و رشد کردم نادیده میگیرم و خودم رو سرزنش میکنم. خیلی احساس عجیبی دارم و خیلی امیدوارم که شاید با نگاه دقیق تری به خودم و کم کردن توقع بتونم آرامش بیشتری به دست بیارم. شاید یه بخشی از مشکل نبودم همین باشه. For many of us, that's the most difficult thing to appreciate ourselves. برای خیلی از ماها مشکل اینه که از خودمون قدردانی کنیم. Once I wrote a quote. من یه بار جمله رو نوشتم. Actually, probably it's in Marshal's book. احتمالاً تو کتاب مارشاله. Our deepest fear is not our darkness. که عمیق‌ترین ترس ما تاریکی نیست. But to connect with our light. بلکه متصل شدن به روشنی وجودمون. To connect with my inner power. و متصل شدن به قدرت درونیمون. And to trust I'm not going to misuse it. و اعتماد این که ما نمیریم ازش بد استفاده کنیم. And to accept how much power I have. و پذیرش این که ما چقدر قدرت داریم. That may be very difficult. خیلی کار مشکلیه. But I keep saying at home in Eastern Europe. من در خونم در اروپای شرقی همیشه این جمله رو تکرار میکنم. If you compare an American and a Hungarian student. اگه شما یک دانشجوی امریکایی و یک دانشجوی مجاری رو با هم مقایسه کنید. The main difference between two of them. تفاوت اصلی در بین این دوتا. The average Hungarian student has more knowledge. میانگین عمومی دانشجویان مجاری سواد بیشتری رو دارن. More skills. مهارت‌های بیشتری رو دارن. And much lower self-confidence. و اعتماد به نفس کمتری. An average American kids. و میانگین بچه‌های امریکایی has a little less knowledge. دانش کمتری دارن. A little less skills. مهارت‌های کمتری دارن. But far better self-confidence. اما اعتماد به نفس خیلی خیلی دارن. I don't want anyone to have a balloon about our self-confidence. من نمیخوام هیچ کسی بادکنکی از اعتماد به نفس داشته باشه. But I would like each of us to have the self-confidence. اما دوست دارم هر کسی این اعتماد به نفس رو داشته باشه. Which helps me to manifest my own potential. که بتونه بروز برسونه قدرت خودش رو. Which helps me to connect with my inner power so I can serve life. که کمک کنه من متصل باشم به قدرت درونی و خدمت کنم به زندگی. So I very much want to connect it with reality. و من برای همینه که خیلی دوست دارم متصل بشیم به واقعیت. But if I'm not willing to see any beauty or any good in myself. اما اگه من نتونم هیچ زیبایی یا چیز خوبی رو در وجود خودم ببینم. How can I see my full potential? اون وقت چطوری من میتونم کل توانایی‌هامو ببینم؟ How can I assess how much I can do? چطوری میتونم ارزیابی کنم که من چقدر میتونم کار انجام بدم؟ So I'm very serious when I really would like each of us to practice it, to learn it, to appreciate ourselves. برای همینه که من میخوام خیلی تشویق کنم که ما خودمون رو ببینیم، شناسایی کنیم و قدرش رو بدونیم. And then later on we go to how to deal with the mistakes. و بعداً میریم با مشکلاتمون روبرو میشیم و اشتباهات. Anything else before we start to do it? قبل از اینکه بخوایم شروع کنیم مطلبی هست کسی بخواد بگه؟ I hope by now everyone is very much inspired to do it. امیدوارم تا حالا همه خیلی برانگیخته باشن که این رو شروع کنن. If you really would like to teach your children to learn how to appreciate themselves. اگه دوست دارید که به بچه‌هاتون یاد بدین که چطوری بچه‌ها قدر خودشون رو بدونن. I believe if you show them an example by appreciating yourself, that's the most effective way to teach them. من فکر کنم موثرترین روش اینه که شما یک مثال عملی که خودتون چطوری قدر خودتون رو میدونید بهشون نشون بدید.
So maybe this approach is going to inspire you to go through the struggle to do it. ممکنه این در واقع روش شما رو در بیانگیزه که برید این کار رو شروع کنید و استفاده کنید ازش. Are you ready to do it? آماده این شروع کنید؟ ببخشید خودتون عملی اینجوری انجام بدیم یعنی که بهشون بگیم مثلا تصمیم فرضی. No. نه. It took me 10 years to figure out what was my real problem with my mother. حدود 10 سال طول کشید تا من بفهمم مشکل اصلیم با مادرم چیه. I knew something was not okay, but I couldn't figure out. من میفهمیدم یه چیزایی درست نیست اما نمیفهمیدم چیه. And in my best knowledge, و با بیشترین چیزی که من میدونم my biggest problem how to connect with my mother, مشکل ارتباط من با مادرم she didn't walk her preach. She didn't walk her talk. اون در واقع عمل نمی‌کرد گفته های خودش رو. She was telling me such a thing. اون چنین چیزایی رو من میگفت. If you are sick, take rest. اگه مریضی استراحت کن. Dress nice. لباس مناسب بپوش. Respect yourself. به خودت احترام بذار. That was her preaching. این حرفاش بود. And she showed me as an example exactly the opposite. ولی به عنوان نمونه زنده همیشه چیز متضادی رو من نشون میداد. No matter how sick she was, she still worked. مهم نبود چقدر مریضه بازم کار میکرد. She was not willing to give any good to herself. Everything for the family. هیچ چیز خوبی برای خودش نمیگرفت. همه چیز مال غذای خانواده بود. And me as a 6-year-old, من به عنوان یه دختر 6 ساله I had trouble to figure out what to believe. من مشکل داشتم که کدوم باور کنم. Am I supposed to believe what mommy does? باید باور کنم کاری که مامان انجام میده Or am I supposed to do what she tells me I'm supposed to do? و یا کارهایی رو که اون داره به من میگه که قراره انجام بده. It is the similar, و این شبیه like you preaching to your child, don't steal from your neighbors. که شما به بچه‌هاتون بگیم که از همسایه‌ها ندزدن. And the child is noticing you go out stealing. و بچه‌تون ببینه که شما میرید میدزدید. And bring home the stuff. و یه چیزایی رو میارید تو خونتون. So the way I respect myself, روشی که من به خودم احترام میذارم that's the message I deliver to my children. این پیامی است که به بچه‌ها دارم میدم. That's much more loud message than what I tell them. این پیام با صدای بلند اعلام شده تری است نسبت به اون چیزی که من بگم. That's my experience and my understanding. این تجربه منه و درک منه. Anything else before we start to do it? چیز دیگه قبل از اینکه ما بخوایم که شروع کنیم؟ Yes, nothing? یه توضیح بیشتری بدم. من متوجه نشدم چجوری به بچه‌ها میگه. ببین من دوست دارم به بچه‌ها میگم استراحت کن. منم دوست دارم استراحت کنم ولی نمیتونم استراحت کنم. خیلی ندارم من استراحت. It's a very, very difficult thing. کار خیلی سختیه. Somewhere I read, and this is what I tell to myself. یه جایی اینو خوندم و این چیزی که من خودم به خودم میگم. Whenever I am in a hurry, وقتی که در عجله هستم usually I'm in a rush. معمولا من در عجله هستم. That means I am doing something which is not really important. معمولا دارم یه کاری انجام میدم که مهم نیست. Because if I'm doing something which is important, چون اگه کاری دارم انجام میدم که مهمه then I take the time. وقت میذارم. What I added for myself to this, چیزی که من اضافه کردم به این جمله I may do something important, ممکنه کار مهمی رو انجام بدم but I am not aware how important it is. اما بهش آگاه نیستم که چقدر مهمه. Because my brain is already somewhere else. What else I should do? به خاطر اینکه ذهن من همون موقع یه جای دیگه است که دیگه باید چیکار بکنم. So I just try to sort out what is really, really important. پس من در واقع میخوام بشینم و پیدا کنم چه چیزی واقعا مهمه. And I do a lot of things which is I consider absolutely unimportant. و من خیلی کارهایی رو انجام میدم که به عنوان کارهای غیر مهم میشناسمشون. Invite a friend. You may want to invite a friend to your house مثلا ممکنه شما بخواید یه دوستی رو دعوت کنید به خونتون who has different values. که ارزش‌های متفاوتی با شما داشته Ask باشه. her to stay with you for 2 days و ازش بخواید که 2 روز پیش شما بمونه. and give you feedback و از بخواید که به شما بازخورد بده. what you do چه کارهایی میکنید؟ and the other person doesn't consider to be important to get done. که اونها رو غیر مهم میدونه برای انجام دادن. Like for example my mother, برای مثال مادر من
she was very clean and everything had to be perfect in the house. اون خیلی آدم تمیزی بود و هر چیزی باید عالی بود تو She خونه. kept ironing the towels, اون در واقع حوله ها رو اتو می‌کرد. but I considered the most unnecessary thing. ولی من اون رو غیر ضروری ترین کار دنیا میدونم. I wish she would have spent that half an hour every week speaking with me. من ترجیح میدادم که هفته نیم ساعت وقت بذاره با من صحبت کنه. And I believe we can change a lot of things like this. و من فکر می‌کنم ما خیلی چیزها رو میتونیم تغییرش بدیم. یعنی کارهای غیر ضروری زندگی رو حذف کنیم و اهمیت بدیم برای کارهایی که Yes. And whatever is important now, و چیزی که الان مهمه something may have been important 10 years ago, ممکنه که 10 سال پیش مهم نبوده باشه and we still do it. ولی همچنان ادامهش میده. Anything else? چیز دیگه ای هست؟ Okay. من یه سوال داشتم برای اینکه ما به بچه‌هامون نشون بدیم که چطور قدر خودمون رو می‌دونیم. من معمولا مثلا توی برنامه کاری خودم یه ساعتی رو برای مطالعه میذارم، یه ساعتی رو برای مثلا برنامه مثلا آموزشی تحقیقی رو اصلا کار میکنم. مثلا هم شطرنج 10 دقیقه رو. ولی میخوام ببینم آیا این جواب میده یا اینکه مثلا یه مثال عملی تر شما میتونید بزنید که چطوری ما به اونا نشون میدیم که قلب خودمون میدونیم که اونها هم از ما یاد میگیرن. Do you feel satisfied with it? آیا شما به این راضی هستین؟ تا حدودی بله. Almost. Okay, then it's enough. پس کافیه؟ I believe the inner authority is the most important. من فکر کنم اون قدرت درونی ما خیلی مهمه. Thank you for sharing. ممنون که با ما سهم شدید. Thank you very much. خیلی ممنون متشکرم. Please come back to the big group. برگردید به گروه بزرگ. How was it for you to do? چطور بود براتون انجام این تمرین؟ Difficult? خیلی سخت. Anyone to whom it was difficult and managed to connect with the joy of connecting with yourself. آیا کسی بود که براش این کار سخت باشه و تونسته باشه که با انجام این تمرین به لذت و سرور رسیده باشه؟ Anything else in relation to this previous exercise before we move on? چیزی مربوط به تمرین قبلی قبل از اینکه ما به سمت کار بعدیمون پیش بریم. من یه سوال دارم. توی گفتگویی که الان با هم داشتیم مطلبی رو فریبا گفت که برای من خیلی جالب بود. دلم می‌خواست که بهش من دیشب اومدم این رو تمرینی که شما گفتین انجام بدم. اول رفتم خونه زنگ زدم، یه چند دقیقه شدم صحبت کردم. بعد گفتم که اگه اومدی خونه یه 10 دقیقه میخوام صحبت کنم ازش وقت گرفتم. بعد ساعت 11 شب نشستم و چیزایی که نوشته بودم و براشون خوندم. بعد آخرش گفتم که چیز کار دیگه هست که شما بخوای من انجام بدم. بعد چیزایی که بود بیشتر شبیه جوک بود. مثل برام میوه بوس بکنیم، ماشین رو نبریم من ببرم، به من نگی کار خونه رو انجام بدم، پولی که بابت داده بودم شکش رو پر کنه بهم ببخشید.
اگه من از هم پول نگیری همیشه هم تو خونه بخندی بیشتر شبیه جوت نبود رام بود Thank you very much for sharing this. ممنون از اینکه مطرح کردین. This is just the start of a dialogue. این شروع یک گفتگوه. I don't mean this is the end of it. من میگم که این آخرش نیست، منظورم اینه. I may want to welcome him telling me what he would like. من از اون خیلی خود استقبال میکنم که اون به من بگه چی دوست داره. And I want to hear him with an open heart. و من دوست دارم اون رو بشنوم با قلب باز. But don't get stuck with his thoughts and strategy. ولی در واقع گیر نکن با اظهار نظرهایی که میکنه و راهبردهایی که داره میگه. What might be his needs behind you? Never take the car, be at home, smile, take care of the children, la la la. ببین پشت این حرفایی که تو ماشین رو نبر، همیشه خونه باش، بخند، از بچه‌ها مراقبت کن، چه نیازی هست؟ Anyone has any guess? What might be the need behind it? آیا کسی حدسی داره که چه نیازی میتونه پشت این تقاضاها باشه؟ مثل بیشتر بهش توجه کنیم و بیشتر برکنارش باشیم. Attention and be with him. Attention, دیدشون connection, ببینتش همسرشون آرامش Calmness. calmness, و همکاری cooperation. I would say even support. حتی حمایت. Happiness. I hear the needs behind his strategies. ببینید پشت راهبردها نیازی هست. Because if I hear only my husband doesn't want me to use the car, اگه فقط بشنوم که شوهرم نمیخواد که من از ماشین استفاده want me کنم، to stay at home all the time, میخواد من همیشه تو خونه باشم، then it's very easy to say like, oh, he just wants me to serve him and he doesn't like me. خیلی ساده است که بگیم اون فقط میخواد من بهش خدمت کنم و منو دوست نداره. But if I translate it into needs, اما اگه ترجمهش کنم به نیازها، he would like to have peace, اون دوست داره که آرامش داشته باشه، he would like to have support, اون دوست داره حمایت داشته باشه، he really cares for connection, اون خیلی به ارتباط بها میده، I can connect with this. من با این میتونم مرتبط باشم. Because I would like the same things. بلکه منم چنین چیزا رو میخوام. And if I'm able to value my own needs, اگه من بتونم به نیازهای خودم احترام بذارم و بها بدم، then I can start a communication with him on a partnership level. اون وقت میتونم با اون ارتباط برقرار کنم در حد یک. But for us women, that's very difficult. برای ما زنان خیلی سخته. For me, even to say it out loud in a workshop, حتی برای من بلند گفتنش در یک کارگاه سخته. it's so much the opposite of my traditional conditioning. خیلی مخالفه با اون یادگیری‌های قبلی من. Give equal care to yourself and then to your child. مراقبت یکسانی رو به خودتون و به بچه‌تون ارائه بدید. Or give equal care to yourself and to your husband. و یک توجه یکسانی رو به خودتون و همسرتون ارائه بدید. Not more. نه بیشتر. Just if I'm able to value myself, اگه بتونم به خودم ارزش بذارم، others value me as well. دیگران هم به من ارزش میذارن. When I was looking around my family and families who were around me, اگه به خانواده‌ام و هر کسی در اطرافم نگاه کنم، I was so surprised. من متعجب میشم. My mother wasn't the one who got the most respect. مادر من بیشتر کسی نیست که احترام دریافت کرده. There were women who got much more respect from their husband. خانم دیگه‌ای هستش که خیلی احترام بیشتر از شوهرش دریافت I کرده. believe my mother gave much more. معتقدم که مادر من بیشتر نثار کرده. For a while I didn't understand why. من برای مدت‌ها نمی‌فهمیدم چرا. And in my best knowledge right now, و با بیشترین دانشی که الان دارم، my mother has never valued her own well-being. مادر من هیچ وقت به سلامت خودش توجه نکرده. It seemed like she received the same respect toward herself به نظر میرسه که اون همون احترامی دریافت کرده نسبت به خودش than she gave to herself. که خودش به خودش داده. And those women who respected their own well-beings, و اون خانم‌هایی که سلامت خودشون رو محترم دونستن، they received much more respect from their families and from their husbands. اونها از شوهرشون و خانوادهشون همون احترام رو دریافت می‌کنن. So if I don't respect my own needs,
پس اگه من نیازهای خودم رو محترم نمیدونم، it's more likely the others don't respect either. این احتمال خیلی زیاده که دیگران هم به نیازهای من توجه نمیکنن. But it is a difficult process. این یک فرآیند مشکله. If I didn't respect my well-being in the past, اگه من در واقع از سلامت خودم در گذشته how to learn to respect myself چطوری میتونم یاد بگیرم که حالا به خودم احترام بذارم and still be loving and caring? و همچنان عاشق باشم و توجه کننده. In my understanding, با توجه به درک من، this feminist movement, which is very alive in US, این نهضت فمینیست ها در واقع طرفداران زن که الان خیلی فعالن در امریکا، that's the other end of the scale. آخر یه محور دیگه است. So one end is this absolute submissive wife who does everything for her husband. یه طرف محور آخر خط یک زنان همیشه تسلیم دهنده هستند. My mother was a perfect role model for that. مادر من یک نمونه کامل به خاطر این قضیه است. And the other extreme, this absolute independent feminist kind of. و در یک نهایت دیگه این نگرش فمینیست های مستقل مجزا. I can kind of sign up for this. من یه جورایی میتونم برای این خودم رو معرفی کنم و کاندید کنم. None of us are really happy. هیچ کدوم از ماها خوشحال Because to نیستیم. be alone is not the best way of living. برای اینکه تنها موندن این و خیلی راه جالب برای زندگی کردن نیست. And to be absolutely submissive and never respecting myself is not joy either. و اونورم تسلیم بودن رو به خودمون احترام نذاشتن خیلی خوشایند نیست. So I believe the real harmony is somewhere in between. من واقعا فکر می‌کنم هماهنگی یه جایی اون وسطا. But it's very difficult. At least for me it's very difficult to find it. ولی برای من حداقل خیلی سخته که بتونم این جا رو پیدا کنم، این هماهنگی رو. So the best way I know how to do it, و بهترین روشی که من میدونم تا این کار رو انجام بدم، just try to have a clear assessment where I am now. ارزیابی دقیقی است که ببینم الان کجا هستم. Like in my case, در مورد خودم to be a little more submissive. یک مقدار تسلیم بودن And not just always care about myself. نه همیشه توجه به نیازهای خودم. That's more my personal next step. این در واقع قسمت بعدی است که من باید روش کار کنم. But maybe your next step is اما ممکنه قسمت بعدی که شما رو خودتون بخواید کار کنید to learn how to stand up for your well-being. اینه که چطور بایستید برای سلامت خودتون. این تقاضای شوهرم بیشتر تسلیم شدن نبود که من چیز نشم. The request that my husband present because now محور باشم. I asked me to go to the end of this road and be submit to him. How was this request for you from your husband? شنیدن این تقاضاها برای تو چطور بود؟ چه احساسی نداشتم. بیشتر حالت جوک داشت. It was the same as Joe. در احساس نیاز نشنیدی از تماس. She is asking that you didn't hear any needs behind them. Did you manage to connect with it? No, because you heard as a joke. میگه اول پرسید که تو تونستی باش رابطه برقرار کنی ولی احتمالاً نه چون تو به عنوان یه جوک شنیدیش. رابطه برقرار کردم. I made connection with them. آخرش به اینجا خط شد دیگه. من که نفر Just finish this first. Is there anything you would like to hear from us now? آیا چیزی هست که بخوای از ماها بشنوی الان؟ Or you just wanted to share this? یا فقط می‌خواستی با ما در میون بذاری؟ شما گفتید پشت این نیازهایی هست. You told من that اصلا متوجه نمیشم چه نیازهایی. You told that in the behind of these strategies that he asked me is the Needs. needs, but I couldn't get the needs. Would you like us to guess it? دوست داری ما حدس بزنی؟ So what might have been the needs behind these requests? چه نیازهایی ممکنه پشت این تقاضاها باشه؟ من اول یه چیزی متوجه داشتم که یعنی فکر بر اینه مدل مکالمه‌ای که داشتن با همسرشون ممکنه ایجاب میکرد که بعدش با اون لفظ بخوان به اصطلاح شما به جوک میخوام باهاتون صحبت کنم اون طرز بیان خودتون دنبالش بگردید.
شما به چه طریق بهش ابراز عشق کردید؟ شما برای ابراز عشقاتون بهش What was your tone که بعد حرفای اون جوک شنیدید، اون باید چیزی شنیده باشه که جوک شنید. So thank you very much for the point to checking with myself how I related to this issue. من از اینکه این تذکر رو دادی که با خودمون مرتبط بشیم که ما با این موضوع چجوری برخورد کردیم. If we never spoke about such a topic, اگه ما قبلا در مورد چنین موضوعی هیچ وقت صحبت نکردیم، maybe it's not so easy to raise it. شاید خیلی ساده نباشه که ما مطرحش کنیم. I still would like us to guess what are the possible needs behind his request. من بازم میخوام تقاضا کنم که حدس بزنید پشت اون تقاضاهایی که شنیدید چه نیازهایی وجود داره. Attention? Support? Would you like to write this down, please? دوست دارید بنویسین حدسا رو؟ So far we had attention, تا حالا داشتیم توجه، support, حمایت، cooperation, همکاری، آرامش، calmness, safety. emotional safety. Yeah. Thank you. Shareholding, for Understanding. درک. Thank you very much. Strategy to checking the honesty of the. آره شاید فکر می‌کرده مثلا اگه این شرایط سختم براش در نظر بگیره واقعا اون دوباره دوستش داره. So he might want love. پس ممکنه عشق بخواد؟ دوست دارم اگر دوست داره نیلوفر بگه که وقتی که ما نشین حرف کنیم بخون چه برداشت کرده. Just a moment. First I would like to finish with this. من اول دوست دارم با ایشون تموم کنم موضوع. Maybe this was his request. Maybe he doesn't have the sense he's receiving the respect he would like. ممکنه که اون این تصور رو داره که احترامی رو که دوست داره دریافت نمی‌کنه. I believe in our family life it's very difficult to keep up and to keep up expressing the respect continuously. من فکر می‌کنم درون خانواده خیلی سخته که ما احترام رو نگه داریم و به طور مستمر بتونیم به هم دیگه بدیم. And it's easy to fall into this, oh my husband doesn't care about me. و خیلی ساده است که بیافتیم تو این ورطه‌ای که بگیم شوهر من به من توجهی نداره. That very few successful marriage I saw around myself. تعداد خیلی کمی ازدواج‌های موفقی که من در اطراف خودم دیدم. It seemed to me it was a basic principle. There were lots of respect between the couple. من فکر می‌کنم اصل اساسی که اونجا وجود داشت این بود که این زوج به هم احترام می‌ذاشتن. And I had a sense that was coming mainly from the woman. و من در واقع این برداشت رو داشتم که این بیشتر از طرف خانم شروع میشه. Nilüfer, how was your assessment of this? ارزیابی تو از این. Are you okay if your daughter should? به شما راحتین که خانمتون؟ فکر کنم وقتی مامانم مده این حرفا رو زده چون خیلی کم این کار رو انجام داده بابای من به شوخی برداشت کرده و این حرفا. So maybe your father was confused پس ممکنه بابای تو گیج شده باشه or surprised. و یا متعجب شده باشه. متعجب شده. Surprise. Aha. So maybe we just need to do this more often. پس ممکنه ما احتیاج داشتیم که اینو بیشتر انجامش بدیم. But ladies, this was just the first step. خانم‌ها این اولین قدم بود. The second step is دومین قدم اینه که to ask this beloved person از این آدم دوست داشتنی بپرسیم how he or she would like to express love toward me. اون دوست داره چطوری عشقش رو به من ابراز کنه. Because we would like to have harmony. بخاطر اینکه ما می‌خوایم هماهنگی داشته We باشیم. would like to have the flow of energy. برای اینکه ما می‌خوایم جریان انرژی رو داشته باشیم. So whenever you find a moment where it would fit, وقتی شما وقتی رو پیدا کردید که مناسب دیدید، I would like you to check with this person. من دوست دارم که با این آدم گفتگو کنید. Like, is it important for you to express love toward me? آیا براتون مهمه که عشقتون به من ابراز کنید؟ And would you like to make a list? آیا دوست داری یه فهرستی درست کنید؟ So we can just check it with each other. و میتونیم با هم در واقع چکشون کنیم و ببینیم. Do you celebrate birthdays?
Sometimes. So maybe you can use it as a ask for it as a gift for your next birthday. ممکنه بتونید اینو ازش بخواید به عنوان هدیه تولد بعدی شما. Or any celebration you care for. یا هر نوع جشنی که شما بهش توجه دارید. Okay? Are we complete with this or anything else? آیا ما باید تموم کردیم یا هر چیزی دیگه مونده؟ Thank you very much for sharing. خیلی ممنون با اینکه در میون گذاشتیم. این چک کردن راهبردها رو که مرتب نمیشه این کار انجام بده. It's not something that we can do always. It's not possible to every day sit and do that. I'm not sure if it would get very boring. من مطمئن نیستم که کسالت آور بشه. My assessment is if we do it once a year. ارزیابی من که ما سالی یه بار انجام بدیم. This already makes a difference. یه تفاوت بزرگی رو ایجاد میکنه. But it's important to do it once a year. و خیلی مهمه که سالی یه بار انجام بدیم. Anything else around the self-gratitude? چیزی هست در مورد قدردانی از خود؟ همین دارم حرفام بزنم. اگه حرفشو بمیدید. I need to express my words. Do you give me time? What? I need to express myself. Are you going to give time to me? So this time we had for this, it wasn't enough? یعنی زمانی که داشتیم برای اینکه خودتون رو ابراز کنید کافی نبود؟ I would like to express that in a whole group. Okay, sure. من تو این فردنی این لحظه وقتی داشتی شما صحبت میکردید یک چیز خیلی مهم رو فهمیدم در رابطه با خودم. من سالها خودم رو نبخشیده بودم و خیلی خودم رو اذیت میکردم و ضرر میدادم و دنبال راهی میگشتم که راحتشم از این وقت. خوشحالم که املیسی رو پیدا کردم چون املیسی تنها جایی بود که تونستم خودم رو ببخشم و نیازم رو پیدا کنم و دارم سعی میکنم به نیازم احترام بذارم و اینا رو انجامش بدم. به عنوان مثال اومدن من تو این کلاس با شرایط خیلی سختی هستش. مثلا من رفتم وام گرفتم چون من هیچ وقت حالا وام نگرفته بودم. من همیشه نگران این بودم که شاید نتونم پول که میگیرم پس بدم ولی این شجاعت رو کردم، ریسک رو کردم و رفتم وام گرفتم و آمدن اینجا چون میدونستم و نیاز خودم فهمیده بودم. من نیاز به آگاهی، آرامش داشتم و خوشحالم که اومدم از خودم قدردانی میکنم به خاطر اینکه حداقل 6 ماه آینده رو باید با این مسئله بابت پول دادنش مشکل دارم و اصلا ناراحت نیستم. خیلی هم خوشحالم و از امریسی هم تشکر میکنم که این همه شادی، آرامش، احترام، یادگیری و ارتباط به من داد و دوستش هم بیان کنم. من ممنون که گوش دادید از همین. Thank you very much, Nahid, to share this with us. خیلی ممنون نهید که این رو با ما در میون گذاشتید. I'm really touched how much this NVC means to you. من تحت تاثیر قرار گرفتم که چقدر NVC برای تو مهمه. And I have the sense we are on the same boat. و فکر کنم که ما توی قایقیم با هم. So I'm very happy not to be alone. و از این خوشحالم که تنها نیستم. Thank you. پدر من همیشه با مادرم شوخی می‌کرد که دوباره اگه بخواد ازدواج کنه مادرم رو انتخاب میکنه یا نه و دلایلی رو مطرح میکرد خیلی واقعی و خیلی دقیق که بله مادرم انتخاب و من فکر میکنم این یه مدل دیگه ای از همین تمرینه. چیز بود در واقع مادرم این نظر رو نداشت. نه من مثلا یه
And she was saying that I was going to choose one rich man rather than. ولی پدرم همیشه باز همین کارو میکرد با اینکه میشنیم و خوشحال بود از اینکه فقط نداشتن و اینها مسئله است. Thank you for sharing this. ممنون از اینکه در میون گذاشتید. Anyone else about the self-gratitude? آیا کسی در مورد قدردانی خود میخواد چیزی بگه؟ If you really would like. اگه شما واقعا بخواید. So, any objection to have a break now? مخالفتی هست از اینکه الان تنفس داشته بشه؟ Yes, it's time. Thank you, Kevin.